در هیاهوی زندگی دریافتم چه بسیار دویدنها که فقط پاهایم را از من گرفت، در حالی که گویی ایستاده بودم. چه بسیار غصه ها که فقط باعث سپیدی موهایم شد، در حالی که قصه کودکانه بیش نبود. دریافتم کسی هست که اگر بخواهد می شود و اگر نخواهد نمی شود، به همین سادگی. کاش نه می دویدم و نه قصه می خوردم، فقط او را می خواندم و بس.